در سوره هل اتی میپردازه خدای متعال به کار فاطمه زهرا سلام الله علیها و خانواده‌اش. این خیلی چیز مهمی است. این یک پرچمی است که قرآن برافراشته میکنه بر سردر خانه فاطمه زهرا سلام الله علیها. انما نطعمکم لوجه الله لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. کار برای خدا، اخلاص، خدمت بی‌منت. به کی؟ به یتیم و فقیر و اسیر. یا در آیه مباهله و نساؤنا و نساؤکم، در حالی که اطراف پیغمبر زنان زیادی بودن، همسران پیغمبر بودن، اما نساؤنا فقط فاطمه زهرا سلام الله علیها است. برای چی؟ برای مواجهه جبهه حق با جبهه باطل. این فاطمه زهرا مظهر این حقایق والا و فوق العاده است. ایناست فضائل حضرت زهرا، ایناست. پیغمبر اکرم در مورد حضرت زهرا تعبیر سیدة نساء العالمین دارد و سیدة نساء اهل الجنه. این مهمتره. سیدة نساء اهل الجنه، همه زنهای بهشتی، جناب ساره، جناب آسیه، جناب حوا، جناب مریم، همه این زنهای بزرگ تاریخ نساء اهل جنت هستند دیگه، زنهای بهشتن. این بزرگوار سیدة نساء اهل الجنه است. اصلا زبان انسان چطور بچرخه بتوانه اینها رو بیان کنه، حقش رو ادا کنه. اصلا ذهن ما هم خیلی احتیاج به تأمل و تدقیق داره تا این حقایق رو درک کنه.